آلفرد هیچکاک با یه صحنه قتل در حموم کل سینما رو شگفت زده کرد. اون با یه چاقو و یه صحنه ساده یکی از ترسناکترین فیلم‌های تاریخ سینما رو ساخت. هیچکاک کاری کرد که کمتر کسی جرأتش رو داشت. اون قهرمان اصلی فیلم رو در وسط داستان حذف کرد. فیلم روانی نه تنها یکی از مهمترین فیلم‌های ترسناک تاریخ سینماست، بلکه یه انقلاب در فرم روایت، زبان تصویر و همچنین روانشناسی شخصیت هاست. در نیمه اول فیلم مخاطب فکر میکنه با داستان زنی به نام مریون روبروه که پولی رو دزدیده و به دنبال فراره، اما ناگهان با یکی از مشهورترین و شوکه کننده ترین صحنه های تاریخ سینما، یعنی قتل در حمام، روایت کامل تغییر میکنه. هیچکاک با حذف قهرمان در میانه فیلم تماشاگر رو دچار بی‌ثباتی میکنه و در نتیجه تعلیق رو به اوج خودش میرسونه. شخصیت نورمن بیتس با بازی آنتونی پرکینز یک شخصیت بسیار پیچیده است. اون در عین حال که ظاهری مهربون و آروم داره، اما در پشت این ظاهر یک جنون عمیق خوابیده. اون در واقع قربانی تنهایی، انزوا و سرکوب مادرشه. صحنه قتل در حمام یکی از مهمترین صحنه‌های فرمی در تاریخ سینماست. صحنه قتل زمانی زیر 1 دقیقه داره، اما همین 1 دقیقه فیلم برداریش بیش از 1 هفته طول کشیده و نمونه بی‌نظیر از استفاده از صدا، تدوین، نور و دوربین برای ایجاد حس وحشت در مخاطبه. هیچکاک در کمتر از 1 دقیقه از 70 نما استفاده میکنه که در هیچ کدوم از این نماها چاقو وارد بدن ماریون نمیشه، اما تدوین سریع و برش‌های پرشتاب به خوبی حس وحشت رو در مخاطب القا میکنه. تدوین در این سکانس به سبک مونتاژ شوروی نزدیکه، یعنی معنا از برخورد نماها به وجود میاد، نه از محتوای هر نما به تنهایی. اما صدای موسیقی مثل خراش‌های چاقو عمل میکنه. انگار موسیقی در این فیلم جای خشونت رو پر کرده. این موسیقی چنان با تصویر آمیخته شده که نمیشه در این صحنه خشونت رو از صدا جدا کرد. سکوت قبل از حمله و ناگهان انفجار صدا حس ترس رو دوچندان میکنه و اما در پایان قتل ما نمایی از چشم قربانی میبینیم. شاید به این معنا که مخاطب نه تنها شاهد قتله بلکه مجرم هم هست. این صحنه نماد پیروزی فرم بر محتواست. تدوین، دوربین، موسیقی و نور جای خشونت رو میگیرن و ما رو وادار میکنن که اون چه که ندیدیم رو حس کنیم. و اما خونه شخصیت نورمن بسیار شگفت انگیزه. ترتیب طبقه ها استعاره ای از ذهن انسانه. طبقه بالایی اتاق مادر و ناخودآگاه شخصیت نورمنه. این طبقه نه تنها حکم ناخودآگاه رو بازی میکنه بلکه مشرف بر شخصیت نورمن هم هست. طبقه میانی حکم خودآگاه و رفتار روزمره شخصیت رو داره و زیرزمین جای حقایق دفن شده است. یعنی قتل نه از بیرون بلکه از عمیق‌ترین لایه‌های ذهن انسان میجوشه. در زمانی که فیلم روانی تولید شده، فیلمبرداری رنگی هم رواج داشته، اما اینکه این فیلم رو به صورت سیاه و سفید فیلمبرداری کردن به خاطر محدودیت تکنولوژی نیست. کنتراست شدید نور روی چهره شخصیت نورمن که نیمی از اون روشن و نیمی از اون تیره است، نشان از زوایای پنهان ذهن این شخصیت داره. این فیلم درباره جنایت نیست، بلکه درباره چطور ساختن جنایت در سینماست. فرم در فیلم روانی نه تنها ابزار انتقال داستان بلکه خود داستانه. آلفرد هیچکاک با استفاده دقیق از ابزارهای فرمی مثل قاب‌بندی‌ها و طراحی صحنه، بیننده رو به جای تماشای وحشت وارد ذهن وحشت زده میکنه. فیلم روانی نه تنها یه فیلم خوش ساخت در ژانر وحشته، بلکه یک نقطه عطف در تمام تاریخ سینماست. فیلمی که جسارت در روایت، عمق در روانشناسی و ظرافت در فرم رو در هم می‌آمیزه. هیچکاک با این فیلم نشون داد ترس واقعی در نشون دادن صحنه‌های تاریک و ارواح نیست، بلکه در لایه‌های پنهان ذهن انسانه. روانی فقط یه فیلم نیست، یه کابوسه که با دوربین ساخته شده.